سلام، من رسول عبداللهی هستم. از روز اولی که ایده تأسیس استنفورد رو به عنوان مرکز مشاوره سرمایه‌گذاری داشتیم، احساس کردیم که روند سرمایه‌گذاری در ترکیه سرعت بالایی پیدا کرده. همونطور که می‌دونید، ترکیه امروز با رشد شاخص‌های اقتصادی و صنعتی به مقصد جذابی برای سرمایه‌گذاران خارجی تبدیل شده. این شرایط می‌طلبید تا یک مرکز مشاوره حرفه‌ای برای ایجاد بازدهی بالا برای سرمایه‌گذاران تشکیل بشه تا ما بتونیم با ارائه روش‌های هوشمند آینده درخشانی برای اکوسیستم سرمایه‌گذاران ایرانی در ترکیه ترسیم کنیم. در این برهه زمانی مرکز مشاوره استنفورد دارای 3 ویژگی مهم هست. یک، مأموریت اون رو در آگاهی بخشی تعریف کردیم، یعنی جمع‌آوری و ارائه اطلاعات کامل به سرمایه‌گذاران. 2، مزیت و ارزش استنفورد رو در ایجاد شبکه‌ای از افراد متخصص می‌دونیم و در نهایت آرمان ما موفقیت سرمایه‌گذاری شما در ترکیه خواهد بود. سلام، من صابر عبداللهی هستم، مدیر فروش شرکت استنفورد. اگر قصد خرید ملک برای سرمایه گذاری و یا عقد شهروندی یا ثبت شرکت برای رفع محدودیت‌های واردات و صادرات یا نقل و انتقال ارزی خودتون هستید، من و همکارانم اینجا هستیم تا شما را برای بهترین انتخاب همراهی بکنیم. با ما در تماس باشید. ما ترکیه را میشناسیم.